درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم. راجع به موضوعاتی که این روزها اخبار زیادی راجعش میاد بیرون، موضوعات مهمی هم هست برای همه ما ایرانیان، مخصوصا ماجرای بالاخره سرنوشت این به اصطلاح مذاکراتی که بین آمریکا و ایران داره انجام میشه و حوادثی که حواشی اون داره اتفاق میفته. صحبت از کنسرسیوم هست، صحبت از همین داستان دخالت پوتین در مذاکرات هست، خود جنگ اوکراین و روسیه میتونه چقدر اثر بذاره روی اتفاقاتی که در آینده در ایران میفته. میریم پیش شهرام سبزواری گرامی تا از تجربه و دانش نظامی ایشون هم استفاده کنیم در این زمینه، نظر ایشون چیه در این زمینه. شهرام جان درود بر شما. افشین جان درود، امیدوارم که سلامت باشی، تندرست باشی. خدمت بینندگان عزیز درود میفرستم. بعد از مدت ها دوباره خدمت شماست. در خدمت. سپاس از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردی و به هر حال خب نظرت چیه راجع به کل ماجرا؟ دیدی آخرین به اصطلاح حالا توییت که ترامپ نمیزنه، یه شبکه‌ای داره برای به اسم تروت، اونجا می نویسه مطالبشو و نوشته بود که صحبت کرده راجع به همین حمله‌ای که اخیراً اوکراین به روسیه کرده و پوتین هم تاکید کرده بود که ما حتما بعد این حمله رو جواب بدیم و ترامپ هم هیچی نگفته. نوشته بود که 1 ساعت و 15 دقیقه با هم گفتگو تلفنی داشتن با پوتین و هیچ صحبت از اعمال تحریم‌های جدید روی روسیه و اینا هم نیست. اما میتونم بگم نصف اون توییتر راجع به ایرانه که میگه که پوتین قراره به ما کمک کنه در این به اصطلاح مذاکراتی که با ایران داریم، روی دیلی که با ایران داریم. به نظر تو پوتین چه کمکی میتونه به حل مناقشه هسته‌ای مناقشه البته فقط هسته‌ای نیستی، خود میدونی بهتر که مناقشه بین ایران و آمریکا از همون سال 58 13 آبان 58 که به سفارت آمریکا حمله کردن رسما آغاز شد و این داستان دشمنی و نمیدونم مرگ بر آمریکا گفتن، پرچم آمریکا سوزوندن و اینجور چیزا شروع شد و تا امروز هم ادامه داره. حدود 46 سال تقریبا شده که این ماجرا در جریان هست و من فکر میکنم که این مذاکرات فقط برای هسته نیست، برای اینکه اون روابط عادی بشه. میخوام ببینم تو چی فکر میکنی؟ خب به نظر من که هیچ کشوری دوست نداره با یک کشور دیگه روابط عادی نداشته باشه جز حکومت جمهوری اسلامی. باز کشور ایران هم اگه بخوایم حساب بکنیم، مردم ایران دوست دارن با همه دنیا ارتباطات دوستی داشته باشن، صلح‌آمیز داشته باشن، ولی حاکمان جمهوری اسلامی دوست ندارن. اینی که شما میگی مثلا میخوان روابط عادی بشه، خب طبیعیه، بعدشون نمیاد که روابط عادی باشه، در سایه روابط عادی به کاراشون برسه. ولی تو بحث این که پوتین چه کمکی میتونه بکنه، پوتین بیشتر دنبال اینه که منافع خودش رو تضمین کنه از این وسط. ببینید جمهوری اسلامی مثل ایران ما رو امروز به یه بلایی سرش آورده، انگار مثل یه لاشه‌ایه که اون وسط افتاده، هر کس میخواد سهم خودش رو از این لاشه گوشت برداره. این تعبیریه که میشه از ایران کرد. عرب ها به دنبال اون مناقشه ای هستن که ادعای جعلیشون هستن که راجع به جزایر دارن و عرب های حاشیه خلیج فارس، و پوتین هم دنبال این هست که اون منافعی که قراره ازش تامین بشه، تا حالا که طلا رو میبردن، بالاخره معادن طلا رو صاحب شده بودن و استخراج میکردن و خیلی کارهای دیگه هم میکردن به همراه چینیا. بحث چابهار هم بود، میخواستن نفوذ کنن. بحث انرژی اتمی هم بود که سالیان سال پول گرفتن و هیچ خبری ازشون نیست. اون بازدهی که میبایستی داشته باشه نداشته و بازی داده. حالا پوتین میخواد این وسط سرش بیکلا نمونه، یا اون اورانیوم غنی شده بره اونجا، یا اینکه بالاخره امتیاز خاص بگیره تو این زمینه، بدون امتیاز نمونه و از نفوذش روی خامنه‌ای میخواد استفاده کنه برای اینکه محتاجن دیگه. ببین الان جمهوری اسلامی توی یه وضعیتی افتاده 98% درآمدشو داره چیز تامین میکنه، ترکیه. یعنی پولی که نقد میشه از طریق ترکیه میاد بالا داخل ایران.
بحث نظامیش درگیر با روسیه. درست هنوز روسیه تکمیل نکرده، ولی روسیه جوری از قرارداد میبنده باشون، چند 10 قرارداد بسته، هیچ کدوم هم هنوز اجرایی نشده، ولی خب امید دارن که بتونن تجهیزات رو به روز از روسیه بگیرن. میخواد حالا این نفوذش استفاده کنه، این وسط رو به قول معروف جوش بده دیگه، معامله گری کنه و اون منابعی هم که خودش در نظر گرفته سود ببره، مثل اون قرارداد 25 سالش اجرایی بشه. پوتین و امثال پوتین بیشتر دنبال اینجور چیزا هستن. از این برم که آمریکا هم که میخواد بدون جنگ و بدون چیز جمهوری اسلامی رو به زانو در و بدون اینکه هزینه اضافه تر بکنه. خب جنگ خیلی هزینه داره، نه برای آمریکا، برای کل دنیا هزینه بره. بدون اینکه جنگ بشه میخواد این کمر جمهوری اسلامی رو بشکنه و هر جوری شده یه قراردادی این وسط باهاشون ببنده که تضمین ضمانت اجرایی هم داشته باشه. طبیعی هم هست این اصلا تو بازی سیاست امروز جنگ خیلی هزینهش بیشتر از توافقه. بله جنگ خب مسلما هزینه زیادی خواهد داشت از همه نظر و بعدم واقعا مشخص من میبینم که مثلا بعضی از هموطنانمون خوشحالن از اینکه اگه جنگی بشه و مسئله این هستش که خب همون مسئله این هستش که خب در رویاهای بسیاری از هموطنانمون که من میبینم که طرفدار به اصطلاح جنگ هستن این هستش که وقتی جنگ شروع بشه مثلا میرن 2 تا بمب میندازن تو خونه خامنه‌ای و مثلا خونه مقامات و بعدم مردم هم مثلا میان وسط و تموم میشه، جمهوری اسلامی سرنگون میشه. ولی اینجوری نیست واقعا. معمولا تجربه نشون میده که جنگ ها وقتی شروع میشه اول میرن زیر ساختار از بین میبرن. از بین بردن زیر ساختار یعنی شروع هرج و مرج، چیزی که ما در عراق دیدیم و بعدم وقتی هرج و مرج میشه دیگه از دست همه در میره داستان، معلوم نیستش که چجوری قراره به پایان برسه و مردم بزرگترین، یعنی مردم معمولی بیشترین ضرر رو میکنن. این مقامات جمهوری اسلامی و این کسانی که این جنگ رو را میندازن تو خونه‌های امنشون نشستن، بچه‌هاشون که همه در زیباترین ویلاها و منازل لوکس در اروپا و استرالیا و آمریکا و کانادا هستن و این وسط مردم ایرانن که قربانی میشن. اونایشون هم که تو ایران، یعنی اون مقاماتی هم که تو ایران هستن تو جای امن هستن. همیشه اینجوری بوده. برای همین دود جنگ مستقیم میره تو چشم مردم همیشه. و اما راجع به این دیدم چند تا برنامه با دوستان دیگه داشتی راجع به کنسرسیوم. داستان کنسرسیوم چیه؟ من راجع به جنگ یه مطلبی رو عرض کنم خدمت شما. بله جنگ نمونه اون جنگ این نیست که شما فکر کنید مثلا فقط کشتار انسانیش به جا میمونه. تخریبی که یک جنگ واقعی در ابعاد کشوری به جا میذاره خیلی بزرگتر از اونه که ما بخوایم فکرشو بکنیم. شما الان نگاه کن، ما 8 سال پیش جنگیدیم، هنوز آثار اون جنگ روی دیوارای خوزستان و ماشهر و اینا مونده. هنوز 30 سال پیش. بله 8 سال جنگیدیم دیگه. 8 سال جنگیدیم. نه گفتی 8 سال پیش. نه 30 سال پیش. منظورم 8 سال جنگیدیم بود. بله. آره 8 سال ما جنگیدیم، آثار اون هنوز بعد از 30 سال که شما میفرمایید گذشته، هنوز روی روح و روان ملت ما مونده، هنوز جا نیفتاده، هنوز خوزستان ما بازسازی نشده، هنوز آبادان ما بازسازی نشده. این جنگ همچین کوچیک نیست. جنگ کردن در این ابعاد فقط میگم هم کشته انسانیش نیست که شما بگی مقاماتشون. الان این همین تحریمایی که میگفتن، خب بیشترین آسیب و از تحریم ها، حالا سوای اون مسائل حکومت و فلان اینا، فشارش الان حکومت گذاشته رو پشت مردم. اینا رو نمیشه بیام کتفان کنیم بگیم آقا نه اصلا به مردم هیچ فشاری نمیاد فلانه. فشار داره میاد، واقعا به مردم داره فشار میاد. هرچند اگه تحریم هم نبود دزدیا بازم بود، بدتر هم میشد. تازه فکر نکنین مردم فقیر نگر میداشتن. اینا نمیخوام بگم مثلا چون تحریم شدن نمیدونم فلان، نه اصلا این نیست، ولی بهانه خوبی شده، دستاویز خوبی شده برای فشار آوردن به مردم و
کمر مردم رو شکوندن. این داستان ها رو ما داریم دیگه. حالا جنگ هم که بشه زیر ساختار رو شخ میزنن میره. بحث کنسرسیوم هم همون داستانیه که حکومت جمهوری اسلامی یه سری سگ هار تربیت کرده به اسم طرفدار دو آتیشه خودش، همینایی که میان ارعر میکنن ایدر میان توی خیابونا و فلان، میخواد اونا رو راضی نگه داره، پایگاهش رو همون 2% میخواد استوار نگه داره فعلا، که به این صورت که ما حق مثلا غنیسازی رو از دست ندادیمش به آمریکا، نیومدیم در همه چاهای اتمی رو ببندیم فلان. کنسسیوم رو آوردیم تو کشور خودمون، مشترکاً با کشورهای حاشیه خلیج فارس و ترکیه اومدیم روی انرژی اتمی کار کردیم. خودمون داریم تولید میکنیم، خودمون هم داریم برداشت میکنیم. الان در حال حاضر هر کیلو اورانیومی که اینا دارن تولید میکنن، غنیسازی میکنن، تولید میکنن، $150,000 برای ایران چیز داره، هزینه داره. ولی اون اورانیومی که نیاز برای مصرف دارویی دارن و انرژی صلح‌آمیزش استفاده کنن، تو بازار جهانی هر کیلوش $2,000. خب شما ببینید چه هزینه هنگفتی رو دارن چیز میکنن، هزینه میکنن که همین اورانیومی که دارن تولید میکنن و تولید کنن. حالا اینا میگن آقا کنسسیوم رو بیاریم یه منطقه قرار بدیم که مالکیتش با ایران باشه، که حق غنیسازی یعنی از ایران بیرون نرفته باشه. خب پیشنهادشون هم جزایر ابو موسی بوده که بیاد توی جزایر ایران. وقتی همچین البته اینا احتمالات، هنوز واقعیت پیدا نکرده، حرفاست که میزنن، باید دید چه اتفاق. معمولا توی روش هایی که میخوان یه طرحی رو اجرا کنن، یه قراردادی رو اجرا کنن، حرف میزنن، اون حرفا رو میان شایعه پراکنی میکنن، واکنش ملت رو میگیرن، آمارسنجی میکنن. اگر ملت حرکتی انجام ندن، واکنشی نشون ندن، خب میدونن میشه این طرح رو پیاده سازی کرد، این کار رو میشه انجام داد فلان. پیشنهاد حالا شده، از دو طرف هم ظاهرا پذیرفتند یا مطرح شده که بیان این کنسسیوم راه اندازی کنن. حالا کنسسیوم کجا راه اندازی بکنن؟ ایران به دنبال اینه که بیاره بخشی از خاک ایران باشه و بیشتر نظرش رو جزایره. خود آمریکایی‌ها عمان رو پیشنهاد داده بودن اول و ترکیه و بقیه عربستان و امارات و اینا هم موافق بودن. ما ترسمون از اینه که بیاد توی جزایر ایران این اتفاق بیفته. وقتی این اتفاق در جزایر ایران بیفته، یعنی اون موقع میشه کنترل جزایر بین المللی که بین این چند کشوری که دنبال اون انرژی صلح‌آمیز اتمی هستن، مثل عربستان و مثل امارات و قطر و بحرین و اینا همشون هستن، به اضافه عمان، و آمریکا حمایت میکنه. یه دونه تک ایران میمونه، عراق هم راستی هست، یه دونه تک ایران میمونه. از طرف شمال ایران هم که ترکیه میخواد وارد بشه. چه مزیتی، چه عیبی داره این داستان؟ عیبش این هست که وقتی یه همچین اتفاقی بیفته، جزایر ما کنترلش عملا دوره‌ای میفته دست این کشورهایی که میان اینجا رو میگیرن، میان تو اینجا میخوان کار انجام بدن، مشترک المنافع میشه، اون منطقه میشه منطقه مشترک المنافع. عملا مالکیت جزایر تو ابو موسی از دست ایران خارج میشه. اونا از دست ایران خارج بشه، از نظر ژئوپلیتیک و استراتژی کنترل کشور ما از روی خلیج فارس برداشته میشه، قدرت کشور ما گرفته میشه، تنگه هرمز که خیلی استراتژیکه از دست میدیم، کریدور خلیج فارس برای ما دیگه بی‌معنی میشه، ما نمیتونیم از اون درآمدزایی کنیم، نمیتونیم رو اون سرمایه گذاری آنچنانی بکنیم. نقش عمده‌ای که میتونستیم تو امنیت منطقه ایفا کنیم از بین میره. حالا دوستان میگن خب اگه این همه شما مثلا میگی در اختیار جمهوری اسلامی باشه اینا، ببینید جمهوری اسلامی یه دولت مادام العمری نیست که
جمهوری اسلامی این نیست که تا آخر دنیا بخواد بمونه برای ایران. فردا یا بالاخره زمانش میرسه، مردم قیام میکنن، جمهوری اسلامی برداشته میشه، ولی ضررش به نسل و آینده ایرانیان میخوره این مسئله. مثل همون قرارداد ترکمنچای که بسته شد، بخشی از ایران جدا شد، هنوزم که هنوز ما میگیم قرارداد ترکمنچای بسته شد، بخشی از ایران جدا شد. اینم حالا بخشی از ایران جدا میشه عملا، مثل بحرین میشه. انگلیس ها اول اومدن اونجا مستقر شدن به همین بهانه، کنترل اونجا رو تو دست گرفتن، اومدن جلو. وقتی هم که از منطقه خلیج فارس رفتن، نیومدن بحرین رو دوباره برگردونن به ایران. حق اینو دادن که به رأی گیری کنن بحرین میخواد خودمختار بشه یا برگرده به ایران، و اونا هم رأی دادن که خودمختار شدن. ابو موسی هم همین بلا سرش میاد، عملا از ایران جدا میشه، یا الحاق میشه به امارات، یا اینکه یه چیز خودمختاری اون وسط در میارن که مورد تنش هم نداشته باشه. ولی جمهوری اسلامی الان فکر میکنه اگه این کارو بکنه پیروزی به دست آورده. پیروزی در کار نیست، به ضرر تمامیت ارضی ایران میشه. اگه این کنسرسیوم تو دریای کاسپی بود هیچ مشکلی نداشت. میدونی چرا مشکلی نداشت؟ چون منطقه محصوری بود، بعد توی مناقشه نبود، بعد خیلی داستانا داشت که اصلا مشکلی ایجاد نمیکرد. ولی تو اون جزایر که ما با اون کریدور باید مسلط باشیم، بتونیم خیلی کارا بکنیم، امنیت خلیج فارس دست ما باشه و درآمد ما از خلیج فارس رو نشون میده، رسما میشه گفت ایران آچمز میشه دیگه، اون قسمت مرز آبیش از دست میده. بله. کل داستان کنسسی. بله، من میخواستم چند تا نکته رو بگم تو صحبتات. یکی این که گفت مثلا یکی از ادعاهای جمهوری اسلامی برای ادامه این برنامه هسته‌ای یکی انرژی صلح‌آمیزه، یکی هم دارو. مثلا شما اگه واقعا میخواین، یعنی جمهوری اسلامی اگه واقعا به فکر مسئله داروی مردم ایران هست، به کافیه برای این مافیای دارویی که دست خود برادران سپاهی هست و جلوشو بگیره تا این داروهای معمولی، حالا نمیخواد دارویی که با مواد عطر و هسته‌ای درست میشه، نه، داروهای معمولی با قیمت مناسب به دست مردم برسه، بازار سیاه و ناصر خسرو اینا نباشه. جمهوری اسلامی به فکر مردم نبوده و نیست، نه بهونه است. در مورد انرژی هم واقعا اگه جمهوری اسلامی در طول این 46 سال گذشته دلش یعنی به فکر انرژی بود، میومدن یه سری پالایشگاه مدرن به روز تو ایران درست میکردن که این بنزین‌های بی‌کیفیت رو به مردم نفروشن و اینقدر آلودگی هوا رو تو شهرهای بزرگ شهرهای کلان شهرهای ایران بیشتر نکنن. در مورد جزایر هم دقیقاً این تنگه استراتژیک تنگه هرمز، یعنی تنگه هرمز رو میخوان از ایران بگیرن دیگه، حاکمیت ایران بر تنگه هرمز رو، که البته جمهوری اسلامی با بیکفایتی خودش عملاً این استفاده رو نکرده. یعنی تمام کشتی‌هایی که از تنگه هرمز رد میشن بر اساس قوانین بین‌المللی، وقتی که ایران صاحب این سه تا جزیره هست باید به ایران حق ترانزیت بدن و این خیلی زیاده. یعنی قوانین بین‌المللی اینجوری میگه، تمام تنگه‌های مهم دنیا هم اینجوری اداره میشن. خب این حق هم که هیچ وقت به ایران نمیرسه. یعنی صحبت مثلا میلیاردها دلار در مثلا چند سال میشه. از کجا میدونین نمیرسه؟ چه سندی هست که نمیگیره؟ حالا ممکنه هست میگیره ولی جای ثبت نمیشه. وقتی از آسمون میگیرن، من از آسمونش خبر دارم. آسمون آره، ولی تنگه هرمز نمیدونم حالا میگیرن یا نه. از کجا شما میدونه که از کریدور آبی درآمدزایی نداره؟ من به شما میگم داره. خب در حال این رسما از ایران گرفته میشه. آره، حالا یه دونه این وسط کرشا، حتی اون کشتیایی که میفرستن برای امنیت دریای سرخ، اونا هم درآمدزایی. بله. درآمدهایی داره جمهوری اسلامی که هیچ وقت برای مردم رو نمیکنه. بله. الان یکیشو شما اشاره کردی. بله. به خاطر اینکه این حالا ما هی میگیم کریدور، دوستان حالا فکر می‌کنن مثلا چرا میگیم کریدور؟ این کریدور برای ایرانیانه، نه برای جمهوری اسلامی. یعنی اگه فردا آخه ما نمیتونیم بیایم بگیم که حالا چون جمهوری اسلامی هست، ببخشید معذرت میخوام این اصطلاح رو استفاده کنم، گور بابای فلان چیز مثلا، نمیتونیم اینو بگیم. جمهوری اسلامی امروز هست فردا نیست. ما که نمیتونیم کشور اونو به حراج بذاریم که.
بگیم مثلا از فلان حق اون چشم‌پوشی کنیم نه، چون جمهوری اسلامی هست. شهرام جان، نه می‌دونی اجازه مسئله چیه؟ نه می‌دونی مسئله چیه؟ مسئله اینه که جمهوری اسلامی یک حکومت اشغالگره. جمهوری اسلامی بله اومده ایران رو نابود کنه. این من ما فکر نمیدونم اینم این. باید بکنیم بیرونش کنیم دیگه. خب همون دیگه، ما باید ملت ایران، یعنی وقتی ملت ایران زنده بشن دیگه ایران رو به شکل لاشه نمیشه دید. اون موقع ایران زنده است، صاحب داره و اجازه نمیدن، مردم ایران اجازه نمیدن که پوتین بیاد امتیاز بگیره، ترامپ بیاد امتیاز بگیره، اون یکی بیاد نه، این کشور صاحب داره، هر کسی هم میخواد امتیازی بگیره بعد امتیازی هم بده، امتیازی هم بگیره. ولی جمهوری اسلامی قرار نیست امتیازی برای مردم ایران بگیره. جمهوری اسلامی بدترین رفتار رو با مردم ایران داشته، سیاه ترین، یعنی واقعا دیکتاتوری من امروز یه مذهبی. فیلمی دیدم بله میونه کلام شما از خانم سخنگوی دولت، اسمش هم نمیدونم، یه فیلمی دیدم ایشون راجع به قراردادی که با چین بستن داشت میداد. بعد میگفت ما با چین جاده ابریشم و فلان اینا یه چیز فرهنگی داریم، هزاران ساله داریم و این داستانه که همیشه میگن. بعدش هم میگه ما باید امتیاز بدیم تا امتیازهایی بگیریم. ببینید این که جمهوری اسلامی تو ذلت داره هی به امتیاز میده، از خاک ما میده، از معادن ما میده، از حق ملت ما داره میده برای بقای خودش، این جداست. ولی اگر یه حکومت ملیگرای درست حسابی سر کار بود، کریدوری که ایران داشت، اون نقشه استراتژیکی که داشت، احیای همون جاده ابریشمی که میگن داشت، درآمدزاییش صدها برابر بیشتر از درآمدزایی نفت بود. ما امروز تو پارس جنوبی مشکلی که داریم، افت فشار پیدا شده. 3 بار بودجه 20 میلیارد دلاری اومدن اینا تصویب کردن برای تزریق فشار رو. اون 20 میلیارد دلار دارم صحبت میکنم، 3 تا 20 میلیارد دلار تزریق فشار رو، نمیدونم رسوندن فشار به فشار استاندارد که بتونیم مشتقات گاز و اینا رو از پارس جنوبی استخراج کنیم، مشکل نداشته باشیم. عین 3 بارش اونجا هزینه نشده 20 میلیارد دلار، هنوز پروژه رو هواست، هیچ اقدامی توش نشده. یعنی 60 میلیارد دلار این وسط کجا رفته؟ باید اونو برن پیدا کنن. ما کشورمون یک کشوریه که همین جوری بودنش درآمدزاست برای ملت، بدون نفتش موقعیت استراتژیکش اگه کریدور راه بیفته، یعنی کریدور چابهار به آسیای میانه اگه راه میافتاد یا به روسیه راه میافتاد، منطقه بالکان راه میافتاد فلان اینها همه درآمدزا بود برای ما. وقتی که یک حکومت ملی سر کار بشه. ملی کریدور زنگ زوری که الان دعوا سرشه و هی ما میگیم آقا استراتژیکه، برای چی داریم میگیم؟ اون میتونست منطقه قفقاز رو وصل کنه به اروپا و به ترکیه و به عراق و حتی شاخ آفریقا، تو آفریقا بره. بعد این ور خاورمیانه اگه یه حکومتی بود که با دنیا نمیدونم شرارت نداشت، محور شرارت نداشت، محور درآمدزایی میتونست داشته باشه تا مرز اسرائیل از روی زمین، از همون کریدور زنگزور و اینا میتونست بابت اینا همه تو دنیا اینجوری مرسومه، بابت اینا پول میگیرن، باشخواهی نیست. یا همون تنگه که شما گفتین، تنگه جبل و طارق، اینا همه پولزای برای کشورهایی که روش مسلطه. بله، ولی مال ما که رسیده، جمهوری اسلامی به همه چیز گند زده. نه اینا کارتل های بین المللی هستن شهرام جان، اینا کارتل های بین المللی هستن که جمهوری اسلامی سر کار آوردن، توی ایران کار گذاشتن و از همونجا هم دارن ادارهش میکنن. جمهوری اسلامی به وسیله تینک تانک ها یا اتاق فکرایی که در واشنگتن هست داره اداره میشه. جمهوری اسلامی خامنه ای اداره نمیکنه. جمهوری اسلامی این چیزی که من متوجه شدم یک شبکه بزرگ بین المللی است که داره جمهوری اسلامی رو اداره میکنه و همه این باج دادن ها که مثلا ما میگم ما امتیاز میدیم که امتیاز بگیریم، اینا همش کلا دارن سر مردم میذارن. از طریق همین از ملت دارن میدن، از طریق نیروهای نظامی. الان نیروهای نظامی وایسادن برو دارن به این قضیه نگاه میکنن، کشورشون داره غارت میشه. به جای اینکه به حرف این آخوندها گوش بدن، به جای اینکه برن اینا رو پاسخگو بکنن، دارن به حرف اینا گوش میدن. این به جای اینکه به حرف اینا گوش بدن، بعد برن خیرشون رو بگیرن، گوششون رو بپیچونن،
به هر حال همه سلاح و ادوات نظامی دست اوناست، اونا هم بلدن ازش استفاده کنن، آخوندا بلد نیستن این کارا رو بکنن. مسئله هم خودباوریه، مسئله اینه که باید به خودشون باور کنن، به همدیگه اعتماد بکنن و این کار رو انجام بدن. یعنی اون نیروهای بسیجیان دو عالم و اینا حالا میگی میان مثلا هیدر میکنن، ولی اونها هم الان همشون پولیه. نه اونا هم چند شاخن. یعنی میخوام بگم اون بعد اعتقادیش خیلی کم رنگ شده در طی این حداقل 10 سال گذشته، خیلی بیشتر از همیشه کم رنگ شده. بعد از این قیام‌های مردمی که اتفاق افتاده، فجایعی که اتفاق افتاد، ما شاهد سوزوندن کارتای بسیج تو دی 96 و اینا بودیم دیگه و این ادامه داشته. یعنی خیلی ریزش زیادی داشته، به علاوه اینکه خود نیروهای نظامی هم توشون ریزش بوده. فقط بعد بجنبن، به خاطر اینکه این زمان داره میگذره و جمهوری اسلامی هم قشنگ داره ایران رو حراج میکنه همه چیو. و این قراردادها حالا ما میگیم اوکی جمهوری اسلامی که ما پس میگیریم دیگه، افتاده تو دست انداز، به این راحتی ها نمیشه پس گرفت. قرارداد بین المللی و امضا شده، به این راحتی ها نمیشه پس گرفت. چی فکر میکنی؟ نه نمیشه پس گرفت. ببین یه نکتهشو من بگم، شما خبر چون خودت خیلی مطالعه میکنی، دنبال اخبار هستی، این روزا قطعا شنیدی مزارع خشخاش تو ایران داره نابود میشه، میریزن مزارع خشخاشو میزنن. مگه کشت خشخاش داشتیم ما تو ایران؟ ببین میدونی داستان چیه؟ زمانی که اون دولت قبلی افغانستان بود، اینا اومدن یه دیوار مرزی شرقی خودشون کشیدن، یعنی سپاه و نیرو انتظامی اومد کشید. در صورتی که ما سازمان جغرافیایی نظامی کشور قوی ترین دقیق ترین و قوی ترین سازمان نظام جغرافیایی کشور، یعنی نقشه های نظامی ترسیم میکنن دیگه، دقیق تر از اونجا نداریم رو استاندارد جهانی. 2500 هکتار از زمین های شرق زابل رو گذاشتن اون ور مرز. متوجه من میشی؟ اون ور دیوار مرزی دقیقاً کجا؟ جایی که مثلا اختیارش اون طرف خط مرزی انگلیسا بودن، انگلیسا واقف بودن به خط مرزی، یا حکومت قبلی افغانستان یا حکومتی بود طبق قوانین بین المللی رو خط مرزی اصول و اینا حالیش میشد. طالبان که اومد، خب اولا چرا 2500 هکتار از حاصل خیزترین زمینای زابل رفت اون ور دیوار که مردم نتونن ببینن، مردم روستا؟ قطعا برای کاشت خشخاش بود. توانی که سپاهی‌ها کرده بودن حالا با اون منطقه یا اون طرف یا اون طرف مرزی ها، که از همونجا بکارن خودشون برداشت کنن، از همون ورم ببرن. خب بعد چی شد؟ طالبان که اومد رو کار، طالبانی ها دیگه خط مرزی اینا حالیشون نبود، دیوار رو میدیدن. درگیری هایی که شرق ایران با طالبان داشت، جمهوری اسلامی با طالبان داشت، با خود طالبان، نه این گروه هایی که مثلا گروه هایی که حمله میکنن اینا، نه، خود طالبان داشت. سر این بود که طالبان میگفت مرز شما اون دیواره، اینا میگفتن مرز ما 2500 هکتار این وره، ما باید بیایم این ورتر فلان. بعد شما خودت در نظر بگی برای کشت خشخاششون، این کارترهایی که شما میگی، برای درآمدزایی مثلا کارهای تروریستیشون، یه همچین خاک ما رو داشتن به تاراج دادن. بعد میان عنوانم میکنن ما یه وجب خاک ندادیم. کجا یه وجب خاک ندادن؟ اون از دریای کاسپیان یا دریای مازندرانشون که اون کارو کردن، این از این ور شرق کشور، اونم از اون ور توی خوزستان هم کلی مناطق از دست دادن. بله فقط کسی نمیاد دنبال اینا رو بیاد بگه. بعدم که ذلالتشون جوری شده و همه دارن معادن این که مثلا ملیه، معادن تلاش کجای دنیا میاد در اختیار مثلا چین بذاره، چین نیرو خودش بیاره معادن رو خالی کنه، ایرانی هم اجازه نده اونجا بره اصلا، یا روسیه خودش نیرو بیاره معادن رو خالی کنه، دریاچه ارومیه رو برمیدارن یا رضاییه رو برمیدارن خوش میکنن. بعد چینی‌ها بدون اینکه ایرانی‌ها مشارکت کنن میان نمونه برداری میکنن میبرن. کجای دنیا؟ یا مثلا هورالعظیم رو میان خوش میکنن به خاطر اینکه چینی‌ها بتونن تو زمین خوش نفت استخراج کنن. اون خاک که میره تو حلق ملت خوزستان به خاطر چیه؟
به خاطر ناکارآمدی این آقایون و اون سلطه سپاه پاسدارانه که به اقتصاد کشور داره. ببین شهرام جان، از یه جایی به بعد دیگه نمیشونیم بهش بگیم ناکارآمدی. اتفاقا ببین من زمانی که صدای آمریکا بودم میدیدم که مثلا یه سری برنامه‌های موفقی به یه بهونه‌ای تعطیل میشه، ولی برنامه‌هایی که اصلا کسی نگاه نمی‌کنه همینجوری هست. بعد متوجه شدم که آقا بعدم میگن این میس منیجمنت، سوء مدیریته. بعد متوجه شدم که بله، سوء مدیریت یه پوششه برای اینکه جلوی برنامه‌های موفق، برنامه‌ای که میتونه مردم ایران رو از نظر اطلاعات قوی تر بکنه رو میگیرن و اسمش میذارن سوء مدیریت. ولی این سوء مدیریت شده است، چون این سوء مدیریت دقیقاً میره سراغ اون برنامه‌ای که به درد مردم میخوره. در مورد جمهوری اسلامی هم در یه ابعاد بزرگتر همینه. این بیکفایتی نیستش که میان سد گوسفند رو میسازن. این اتفاقا یک برنامه ریزیه. تمام نهادهای مدنی هم از تمام دانشگاه همه دارن میگن آقا این کار غلطه، نباید بزنید. یا اینکه خیلی خب حالا زدین، این نمک‌ها قاطی این بزرگترین منبع آب شیرین ایران شد، حالا بیاین بایپاس کنین، بیاین یه مسیر جانبی درست بکنین که دیگه این آب نمک‌ها نره تو زمین‌های کشاورزی مردم. ولی گوش نمیده کسی. چرا؟ چون مدیریت برای این هستش که این زمین‌ها از بین بره. مدیریت برای این هستش که ایران رو نابود کنن. مدیریت برای این هستش که منابع ایران رو تاراج کنن، همه چیشو ببرن. اینو دیگه نمیشه بهش گفت بی‌کفایتی، این خیانته. اگه اون زمینه حاصل خیز باشه و چیز باشه، خب کدوم آقازاده بیاد قاچاق کنه؟ ببین الان خامنه‌ای دیروز تو سخنرانیش برگشت گفت ما آب شیرین کنه اونو بریم از آمریکایی‌ها بگیریم. یک جوان ایرانی به اسم احمد فدایی تو سیستان و بلوچستان، ثبت اختراعش مدال طلای جهانی که برای اختراعش گرفته، آب شیرین کن با انرژی موج دریاست. ساکن سیستان و بلوچستانه. بارها هم اذیتش کردن کشور بره بیرون، نرفته بیرون. بله. ثبت اختراع این آدم که رفته مدال جهانی گرفته، یعنی برده توی مسابقات اختراعات، اینه که آب دریا رو شیرین کنه با استفاده از انرژی آب دریا، انرژی موج دریا. یعنی حتی برای صرفه برق هم نمیخواد، نمیدونم نفت هم یعنی جلوتر از بقیه دنیا، حتی میتونم بگم تو خود آمریکا از بقیه دنیا. بله. خب از همه جا هم براش حتی گرین کارت براش فرستادن، کانادا نمیدونم شهروندی براش فرستاده، فلان فرستاد، نرفت از ایران. بعد خامنه‌ای اگه دلسوز ملت بود نمی آمد اینو یه حربه‌ای بکنه اونجا بگه که ما باید بریم آب شیرین کنمون فلان. خب میرفتید رو همین جوان سرمایه گذاری. خب همون مسئله همینه شهرام. ساختنش چقدره؟ خب میخوام بگم که این ملت باید اینجور چیزا رو بدونه. آره این یه دو تا چهار تای ساده است. همه ما میدونیم که خامنه‌ای دلش برای مردم نمیسوزه. من واقعا برای خودم مسئله اینه که این فرماندهان نظامی، این آدمایی که بالاخره اینا تو ایران به دنیا اومدن، ایرانی هستن، بله. چرا اینا هیچ کاری نمیکنن؟ همینجوری وایسادن این یارو بیاد همه مملکت رو غارت کنه، از بین ببره، همه چی رو نابود بکنه و بعد بلندشن اونجا شعار بدن. برای چی؟ برای 2000 پول؟ مگه این پول تا کی میرسه و بعدم آیندهش چی هستن؟ یعنی این نظامی تربیت میشه از تمامیت ارضی و ملت دفاع کنه. بله. نظامی که به این وظیفش عمل نکنه شرف نداره. تموم شد دیگه. حالا شما بیا بگو اینو چرا بلند، یعنی حتی مثلا میخوام بهت بگم خیلی خوب اون فرمانده بالایی‌ها دارن پول که اونام هبانقت دارن میکنن، بلاهت واقعا که در ازای پول دارن مملکتشون میفروشن. ولی اون فرماندهان پایین‌تر که پول آنچنانی هم بهشون نمیرسه دارن تو شرایط سخت زندگی میکنن، اون نظامیان اونا چرا من اون بالایی‌ها رو بیشتر مقصر میدونم. بله. میدونی چرا مقصر میدونم؟ اون پایین دستیه یا اون گروبانی که مثلا تو بایگانی نشسته نمیدونه چه خبره، سطح اطلاعاتش کمتره، دسترسی اطلاعاتش کمتره. ولی اونی که شده فرمانده کل، اون خائن که میشه فرمانده کل ارتش، اون آدم دسترسی اطلاعاتیش زیاده. تمام این چیزایی که مثلا به فرض یکی مثل من میدونه 100 برابرشو میدونه، به لحظهشو میدونه، گزارشات براش میاد، تو شورای امنیت ملی شرکت میکنه. تو چه قسمی خوردی در دفاع تمامیت ارضی کشور؟ حالا ایدئولوژیت بخوره تو سرت،
2000 نباید شرف داشته باشی. آخه چه ایدئولوژی اصلا؟ این ایدئولوژی چیه؟ اصلا ایدئولوژیشون دیگه وحشتناکه. شما میای بعد با چه رویی اصلا میای میگی که من نمیدونم ما ایران و فلان، ما بیساریم. اصلا من نمیفهمم این آدما رو. یکی از دلایلی که من خودم نموندم همین بود دیگه. بله، حالا همون رو میخوام بگم. ببین مثلا اون فرمانده بالایی، من صحبت اون گروهبانایی که تو بایگانی نشستن نمیکنم. بالاخره این فرمانده 10 تا فرمانده دیگه زیر دستشن. این ارتش سیستمش طبقه لایه است دیگه. لایه پایین‌تر هم بازم نشستن دارن نگاه میکنن. دو مرتبه یه لایه پایین باز می‌بینی اونها هم نشستن نگاه میکنن و میرسه به اون گروهبانه تو بایگانی. ولی از اونجا تا اون گروهبانه حداقل 4 تا لایه دیگه هست که همه باز وایسادن بر و بر دارن هم دیگه نگاه میکنن. بیشتر از 4 تاست. بله. خب متاسفانه مثل خرچنگی هن که دیدی رستوران چینی خرچنگی رو میندازن تو آب جوش، اون داره همونجا ذرت‌ها رو میخوره، بعد نمیدونه خودش داره پخته میشه. مشکل نیروهای نظامی ما هم الان در حال حاضر اینه، انداختنشون تو آب جوش، ذره ذره بهشون دارن دونه ذرت میریزن مثل گدا، اونو دارن میخورن، نمیدونن که ته این خوردن ها اینه که خودشون اونجا پخته بشن سرو بشن جلوی بقیه. بله. خرچنگ همین بلا سرش میاد دیگه، همین بلا رو سر اینا آورد. درست. به هر حال امیدواریم که چش همه باز بشه، چش مخصوصا نیروهای نظامی که ابزارش هم در اختیارشون هست باز بشه و بقیه نیروها، یعنی حتی مثلا نیروهایی که تو دولت دارن کار میکنن میرن نمیدونم توی این مراسم مذهبی هم شرکت میکنن برای اینکه یه مقام و منزلتی بگیرن توی این جمهوری اسلامی، ولی دارن به کشورشون خیانت میکنن. نه فقط خیانت به خودشون، دقیقاً دارن به خودشون خیانت میکنن با این کار. و امیدوارم چشتون باز بشه دیگه، امیدوارم چشتون باز بشه. و در ضمن مردم هم باید، به نظر من مردم هم باید نشون بدن وجود دارن و زنده هستن. البته نشون دادن ها، ولی الان دیره دیگه، وقت زیاد نمونده و الان وقت حرکت کردن. نشون دادن همه‌شون باید نشون بدن دیگه. الان ببین اعتصابات کامیوندارا بود، اصناف دیگه هم باید میامدن کنارشون میایستادن، باید بیان بایستن، نذارن این شعله خاموش بشه. بله. اگه کسی میاد اعتراض میکنه همه باید بیان اعتراض کنن، نگه فکر نکنن این مثلا 4 تا بچه جوونن میان اینا. خب حالا من میدونم که همه بعضیشون خوب، یعنی تمام کارمندان دولت چالش دارن. حالا یه سری 3 جا 4 جا کار میکنن همون دیگه، یعنی معلما بعضیشون خرابه، نمیدونم استادای دانشگاه بعضیشون خرابه، کارمندای اداره مالیات بعضیشون خرابه، کارمندا هم بعضیشون خرابه، کسی کاسبا هم بعضیشون خرابه، کاسبا بازار اون وضع کاسبی که هر روز دلاری قیمتی و خیلی واقعا نمیدونم، انگار بعضی وقتا فکر میکنم که مردم ایران انگار رو هیپنوتیزم کردن. بله. نه تو حباب دارن زندگی میکنن همش. بله. سپاسگزارم. اگر صحبت پایانی دارید گوش میکنم. صحبت پایانی که واقعا یه خبر تأسف کننده امروز شنیدم، یه ذره حالم هم خوش نبود، رو حساب قولی که به شما داده بودم اومدم. یه دختری تو ایران گم شد از 2 خرداد، الهه حسین نژاد، و به خاطر یه گوشی موبایل اینجوری که اخبارش اومده بیرون کشتنش و موبایلش رو دزدیدن. این برای من خیلی دردناک بود، راستشو بخواین این خیلی اذیت کننده بود این مسئله برای من. و امروز بعد از 2 خرداد تا امروز که میگفتن جنازه‌شو نمیدونیم کجاست و نمیدونیم چه بلایی سرش اومده و اینا، بعد که دیدن صدا داره زیاد میشه ظاهرا هم جنازه این دختر پیدا شده هم قاتلش رو دستگیر کرده. بله. البته چند وقت پیشم یه دانشجو رو به خاطر لپتاپش تو خیابون کنار دانشگاه تهران چاقو زده بودن، کشته بودن. امروز هم یه دختری رو به خاطر گوشیش کشتن. تا کی ما میخوایم بشینیم تحمل کنیم این بلا سر ملت؟ من البته اخباری دیدم، یعنی دیدم که یه سری از کاربران معتقد بودن که ایشون رو نهادهای امنیتی کشتن و بهانه است این داستان گوشی و اینا، چون گوشی رو مثلا میقاپن میبرن دیگه. در هر صورتی حالا نهادهای امنیتی هم باشن، خلاصه این اتفاق برای دختر جوان افتاده دیگه. درست. چون من اطلاع درستی ندارم
ولی این که جنازش بعد از 10 روز توی بیابونا سالم پیدا شده یا دست نخورده پیدا شده، این یه ذره جای شبهه داره. بله، یعنی که تازه کشتن بردن جنازه ببین رو شما الان هر کسی تو ایران زندگی کنه میدونه چقدر جمعیت سگ ولگرد زیاده. بله، روباه زیاده. وقتی که یه جنازه با خونالود که چاقو تو سینه‌اش خورده، خونالوده دیگه، بله، بوی خونش حیوونا میکشه طرف خودش. بله، وقتی یه جنازه این شکلی میمونه 10 روز تو بیابون میمونه، سالم نمیمونه. درسته. حالا نهادهای امنیتی کشتن یا فلان کشتن، چون من نمیدونم دقیق نمیتونم بگم، ولی جنازه‌ای که اینا امروز اومدن نشون دادن صحبت کردن ازش، جنازه‌ای نبود که 10 روز در بیابان باشه. درسته. اینقدرشو بگم دیگه. بله. تا ببینیم چیه بعدا اصل ماجرا. بله، سپاسگزارم از شهرام جان. قربانش. خیلی داری بدرود.